رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. سلام، مصطفی هستم. 32 سالمه. به خاطر آرامش وجدانم و اینکه شاید این متن به دست امثال من برسه این متن رو برای رادیو ممنوعه مینویسم. امیدوارم درسی باشه برای بقیه. چند سال پیش با پریسا آشنا شدم. چون دختر پاک و معصومی بود، بعد از مشورت و تایید خانواده‌ام با هم ازدواج کردیم. زندگی معمولی و آرامی داشتیم. بعد از 2 سال کم کم هوس کردیم بچه دار بشیم. من وقتی تصور می‌کردم بابا میشم تمام وجودم رو آرامش و یه حس خاص که فقط باباها میتونن درک میکنن فرا میگرفت. برادر و خواهرای من همشون پسر داشتن، ولی من همیشه از خدا میخواستم بچم دختر باشه. با همسرم توافق کردیم که فقط یک بچه داشته باشیم و من از صمیم قلب آرزو میکردم بچمون دختر باشه. همسرم 2 ماه بود که حامله بود. با هم به مشهد رفتیم. چون شوق و ذوق زیادی به بچه داشتیم کلی لباس و عروسک براش خریدم. پریسا به من میگفت فقط از خدا بخواه بچمون سالم و صالح باشه، ولی من میخندیدم و میگفتم سالم باشه، صالح باشه، دختر باشه. وقتی از مشهد اومدیم اتاق بچه رو تزیین و مرتب کردیم. گذشت. پریسا 4 ماه حامله بود. سونوگرافی رفت و دکتر گفت بچه‌تون سالمه و دختره. نمیتونم بیان کنم، ولی خدا رو به خاطر لطفش خیلی شکر کردم. گذشت. من و پریسا به خاطر شرایطش رابطه زناشویی مستقیم نداشتیم، ولی به خاطر روحیه پریسا و مخصوصا خودم نمیذاشتم رابطه جنسیمون سرد بشه. متاسفانه یکم اراده من سست شده بود. یه روز که با یکی از دوستام تو مغازه نشسته بودیم بهم پیشنهاد داد که وقتی که مادرش خونه نیست یکی از دوست دختراشو ببریم خونهشون. منم شرایطم طوری بود که دوستم بیشتر وسوسم میکرد. قبول کردم. گذشت تا اینکه باز این کار هر بار با یه خانوم تکرار میشد. دیگه احتیاج نبود که طرف پریسا برم. از این کار لذت می‌بردم و پریسا همش به من کنایه می‌زد اما من جدی نمی‌گرفتم و میگفتم من منتظر بچه‌مونم که به دنیا بیاد و بعد رابطمون مثل سابق میشه. از صمیم قلب پریسا و بچه‌مون رو دوست داشتم، اما مثل کسی که اعتیاد پیدا کرده به این کار وابسته شده بودم. اصلا فکرشو نمی‌کردم پریسا به من شک کنه. پریسا 7 ماه حامله بود و من هی بیشتر تو لجنزاری که خودم درست کرده بودم غرق می‌شدم. کاش میشد به گذشته برمیگشتم. یه شب که عروسی دوست پریسا بود تصمیم گرفتم در نبود پریسا یکی از دخترها رو بیارم خونه. چند بار این کار رو قبلا تکرار کرده بودم. عصرش پریسا با من تماس گرفت و گفت با خواهرش به آرایشگاه میره. منم فرصت رو مناسب دیدم و دختره رو به خونمون آوردم. حدوداً 1 ساعت بعدش دختره رفت و منم که خیلی هول بودم به پریسا زنگ زدم. هرچی زنگ زدم جواب نداد. به خواهرش زنگ زدم، اون گفت خبری از پریسا ندارم. دلواپس و عصبانی شدم. 2 بار، 100 بار، 1000 بار زنگ زدم اما جواب نداد. داشتم دیوونه میشدم. شاید اگه حامله نبود بهش شک میکردم و درباره‌اش فکرای بد میکردم. ساعت 7 شب بود و خبری از پریسا نبود. کفشامو پوشیدم که برم بیرون. یه دفعه دیدم هر 3 تا کفشای پریسا سر جاشه. تعجب کردم. اومدم یکی یکی اتاق‌ها و آشپزخونه رو نگاه کردم و ترس تو دلم افتاد که نکنه پریسا خونه بوده و همه چیزو دیده. حموم و توالت رو هم نگاه کردم. تنها جایی که نگاه نکرده بودم در کمد دیواری بود. کمد دیواری رو باز کردم و پریسا توش بود، اما انگار خودش رو به خواب زده بود. زبونم بند اومده بود و نمیدونستم چی بگم. گفتم تو اینجایی؟ مگه آرایشگاه نبودی؟ جواب نداد. وقتی تکونش دادم یه دفعه افتاد. لباسش غرق به خون بود. پریسا رگ دستش رو زده بود و من اصلا باورم نمیشد. اون همه چیزو کامل دیده بود. وقتی اونو به بیمارستان رسوندم اون تموم کرده بود. دکتر گفت به خاطر خونریزی شدید مادر و بچه هر دو تموم کردن. تمام دنیا بر سرم خراب شد. هنوز همه از من میپرسن چرا؟ مگه چه مشکلی داشتید که پریسا خودشو کشت و فکر بچه تو شکمش رو هم نکرد؟ من فقط نگاهشون میکنم و حرفی ندارم که بگم. بیمارستان 2 تا جنازه تحویلم داد. حالم خیلی خراب بود.
به کسی چیزی نگفتم، ولی زندگی که بعد از پریسا برام مونده بود از عذاب طناب دار بدتر بود. بی اختیار به اتاق دخترمون میرفتم و ساعتها زانو میزدم و اشک میریختم و میشستم و لباسها و عروسک‌ها رو نگاه میکردم. برگه‌های سونو و آلبوم عکس تنها یاد بودیه که از پریسا و دخترم برام مونده. من اشتباه کرده بودم، اما این تقاصی نبود که به خاطر یه لحظه لذت و نفهمی بخوام پس بدم. پریسا تو حق زندگی داشتی، زندگی برای من تموم شده. پریسا فقط یک رویای کوتاه بود. بارها خواستم تیغ رو روی رگ‌هام بکشم اما شهامتش رو نداشتم. تیغی که پریسا 7 بار روی دستاش کشیده بود. میخوام برم اعتراف کنم، اما چی بگم؟ چی عوض میشه؟ پریسا برمیگرده؟ دخترم چی؟ قول داده بودم که ستایی بعد از اینکه دخترم به دنیا بیاد بریم زیارت امام رضا. پریسا خیلی ظالمی. من 100 بار گناه کردم، بهت خیانت کردم، اما تو یک بار برای همیشه نابودم کردی. هر روز سر خاکشون میرم و ازشون معذرت خواهی میکنم، اما دریغ از یک جواب. از خودم متنفرم و از تمام زنهای هرزه متنفرم. دلم میخواد اون دختری رو که اون روز آورده بودم بکشم، اما آخرش میبینم مقصر اصلی خودمم. چه در کار چه در عشق هرگز نگویید هنوز وقت است، یا شاید دفعه بعد، زیرا مفهومی وجود دارد به نام دیر شدن. به قول شاعر خیلی زود دیر میشه. پس تا بیشتر از این دیر نشده از گفتن دوست دارم، معذرت میخوام، دلم برات تنگ شده و چیزای دیگه. به عزیزانتون دریغ نکنید، چرا که یکی از راهکارهای آرامش و شاد زیستن همین است. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه بمونید.